پس شما چه فکری کردین؟ چه فکری بکنم؟ با مامانم حرف میزنم که بره خونشون خواستگاری. تازه عمو اقبال از من خوشش میاد. فکر نکنم به من جواب رد بده. اگه اینطور کنین که حماقت خیلی بزرگیه. منظورت چیه؟ ببینید، اینقدر عجله کار درستی نیست. ممکنه اون واسه استرس دادن به شما همچین حرفی رو زده باشه و شما خودتونم در این مورد مطمئن نیستی. 3-4 بار ملاقات و چند بار تلفنی حرف زدن، آره واقعا آدم خوشش میاد، اما بعضی وقتا این یه هوس زود گذره، نه عشق واقعی. این چه حرفی میزنی بهادر؟ منم اونو دوست دارم، ازش خوشم میاد. ببینید، من دوست شمام و این حرفم نمیخواستم بهتون بگم، اما به نظر میرسه باید واقعیت رو بهتون بگم. چه واقعیتی؟ ببینید، گیتی و آقا اقبال خیلی با هم دیگه مشکل دارن. گیتی در حسرت اینه که محبت و توجهش رو جلب کنه. وقتی اون محبت از اون سمت گیرش نیومد، پس چی؟ پس اون همون محبت رو تو بقیه دنبالش گشت و طلب کرد. ذهن و حواسش از سمت درس و خونه به سمت دیگه پرت شد و اقبال خانم از این که واحدهای درسی چو میفته خوشش نیومد. پس وقتی دید موضوع خیلی بزرگ شده، اون وقت تصمیم گرفت گیتی با ظفر ازدواج کنه و این حرفا رو به خاطر تجربه‌ای که اونجا دارم بهتون میگم. نه بهادر، او همچین دختری نیست. من نمیخواستم دلتون رو بشکنم، اما بعد شما رو که نمیخوام، نه؟ این تصمیم بزرگ زندگیتونه. باید با دقت و وسواس زیاد راجبش فکر کنید. ببینید، عشق حس خیلی خوبیه، اما به نظر من اراده قوی یه زن با ارزش‌تر و مهمتره. टूट कर प्यार करे दिल जो बिखर जाता है, इश्क तो सामने आँखों के मुकर जाता है. مامان الان نمیخواین با من حرف بزنین؟ بابا به من ظلم کنه اما شما از من ناراحت باشی؟ کجاش انصافه؟ گیتی، تو برای گفتن حرفت نباید اونطوری باهاش حرف میزدی. باهاش بی‌ادبانه رفتار کردی. فراموش کردی که اون باباته. و چی شد؟ حرفتو قبول کرد؟ نه خیر، برعکس بیشتر از تو ناراحت و عصبانی شد. به خاطر ترس از ناراحت شدن و عصبانی شدنش من زندگیمو نابود کنم؟ به هیچ وجه این کارو نمی‌کنم. دارم میرم. کجا؟ میرم دوستمو ببینم. یه موضوع مهمی براش پیش اومده. بابات خونه نیست. گفتم که زود برمیگردم. بابا کی ازم عصبانی نیست. جایی میرید؟ آره، به کریم بگو ماشین رو روشن کنه. کریم که آقا منور رو برده. این چه وضعشه آخه؟
هر وقت میخوام جایی برم یا ماشین نیست یا راننده. من شما رو میرسونم. کجا میخواین برین؟ تو این خدماتتو پیش خودت نگه دار. من خودم میرم. با سمیر قرار ملاقات داریم؟ چی؟ تو چی گفتی؟ گفتم با سمیر قرار داریم. ببین منو. نیازی نیست دروغ بگیم. سمیر بهم گفته بود که باهاش بیرون قرار دارین. اون در مورد من باهات حرف زده؟ اون دوست خیلی خوب منه. خیلی خوبم منو میشناسه. یه چیزیو بهتون بگم. اون سر قرار نمیاد. اون عادت داره شوخی کنه. با هر دختری همینطوری شوخی میکنه. اون توی دانشگاه به دختربازی مشهوره. شما رو سر قرار دعوت کرده اما خودش نمیاد. ببین من دیوانه نیستم. من میدونم که تو داری دروغ میگی. سمیر همچین آدمی نیست. شما خیلی ساده این. هیچکی درست نمیشناسین. اگه درست میشناختین به جای سمیر منو میدیدین. عشق منو میدیدین. چی واسه خودت میگی؟ ها؟ خدمتکار بابا هستی، واسه همین دارم تحملت میکنم، چون به درد بابام میخوری. اگه دیگه همچین حرفی به هم بزنی اصلا مراعاتتو نمیکنم. प्यार की राह में मुझको यूं छोड़ने वाले, प्यार की राह में मुझको यूं छोड़ने نمیخواستم دلتون رو بشکنم اما این مورد مهم زندگیتونه. باید با فکر و دقت زیاد تصمیمتون رو بگیرید. وقتی اون محبت از اون سمت گیرش نیومد پس اون همون محبت رو تو بقیه دنبالش گشت و طلب کرد. ستم ہے خدایا کیوں پیار بنایا جو لوٹے دل کا جہاں دل اتنا رلایا ہے غم مسکرایا کہ اپنے ہیں انجان. گیتی تو اما شما اینجا چی کار میکنی؟ راستش من برای دیدن دوستم اومدم اینجا. دیدن دوستت اونم اینجا تو این رستوران؟ عقلت سر جاشه دختر؟ اما ساکت باش. پاشو. گفتم پاشو. وایسا. از این ور برو. بله داداش. تو کجایی؟ داداش توی راهم. پسر فشار خون مامان خیلی بالا رفته، حالش اصلا خوب نیست. زود خودتو برسون. باشه میام، همین الان میام. اومدم. عمو جان میدونین چی شد؟ امروز سر صف شعر خوندم. واقعا؟ براتون بخونه. عالیه، بخون عزیزم. شما دوتا از کجا اومدین؟
وایسا. من که با دوستام قرار نهار داشتم. از اون بپرسین. اونجا تو رستوران چی کار داشت؟ توی رستوران؟ کدوم رستوران؟ تو چی داری میگی؟ بله، توی رستوران. بپرسین. خودتون بپرسین ازش. عموت چی داره میگه؟ کجا رفته بودی؟ بابا من رفته بودم دیدن دوستم. دخترای خانواده ما دیدن دوستشون توی رستوران هتل نمیرن. از کی اجازه گرفته بودی؟ اقبال من اجازه دادم. تو به چه حقی بهش اجازه داده بودی؟ اون مادرمه ازش اجازه. تو یکی دهنتو ببند. این گوشی رو از کجا آوردی؟ راستش بابا بگو. گوشی رو بده من. گوشی رو بده. این گوشی مال کیه؟ بابا این گوشی دوستم عالیه است. میخواستم داداش جان، تو مشکل چیه؟ چرا همش به من نزدیک میشی؟ بشین سر جات. خب تو مشکلت چیه؟ تو هم سر جات بشین. هی چرا میره عقب آخه؟ کوئی تو ہو میرا اپنا کوئی تو سہارا ہو غم میرے ٹھہر تو جائیں کوئی کنارا ہو. دروغ نگو گیتی. بگو این گوشی مال کیه؟ عمو جان، این گوشی مال دوستش عالیه است. من میدونم. گیتی راست میگه. لطفاً عمو جان. برو گم شو توی اتاقت. اگه ببینم بدون اجازه من از خونه بیرون بری، اون وقت میبینی باید چی کار میکنم. عجله چشمام گم شو. برو. نباید بهش سیلی میزدیم. تو کارای اونو میبینی؟ سرخود پا شده رفته رستوران. اگه آشناهامون میدیدن چی میگفتن؟ دختره رو دیدی پا شده رفته اونجا؟ اقبال اون کجا رفته بود؟ دیدن کی رفته بود؟ آبجی شما میتونین منو از این دردسر بیارین بیرون. داداش عزیزم به خدا من برات جونمم میدم. پس درسته آبجی. همین ما گیتی و ظفر رو عقد میکنیم. من نمیخوام توی دردسر بزرگتری بیفتم. اما گیتی تو ساکت باش. این چه مصیبتیه؟ هرچی میخوام از این مشکل نجات پیدا کنم نمیشه. بیشتر دارم غرق میشم. خب خودتون میخواستین پیش دایی آدم خوبه باشین، میتونستین مخالفت کنین. چه مخالفتی؟ وقتی پسرم خودش راضی به این وصلته میخواد باهاش ازدواج کنه چطوری مخالفت کنم؟ چتون شده مامان؟ هر روز قرقروتر میشین. یه بار بذارین ازدواج کنم، گیتی عروستون بشه، اون وقت انتقام همه چی ازش بگیرین، این قرقرتون هم تموم میشه. اون مصیبتی که گلومو گرفته چی کار کنم ها؟ ای وای فریح هم نیست که بخوام باهاش مشورت کنم. مامان شما که قراره بریم به ولیمه همونجا مشورت کنید. در ضمن وقتی همه راضی هستن نیاز نیست مشورت کنی. اما من که راضی نیستم. دل من راضی نیست. ببین تو تنها پسرمی. اگه با اون دختر ازدواج کردی بعد میفهمی مادرش چه اخلاقی داره. دخترش هم عین خودشه. اون رو دست بلند کرده. زبونش درازه. وای پسرم این عروس قراره نسلمو ادامه بده؟ تو چه مصیبتی گیر کردم؟ هنوز ازدواج نکردم. شما نگران نسلتونین؟ برای چی تماس گرفتین؟ با بدبخت کردنم چی گیرتون اومد؟ معذرت میخوام گیتی. لطفاً منو ببخش. من نتونستم سر قرار بیام. لطفاً بهونه نیاری. چرا اینو نمیگین که دارین با هم وقت گذرونی میکنین؟
منو اینطوری شناختی؟ داری بهم تهمت میزنی. تو فکر کردی من داشتم باهات خوشگذرانی میکردم؟ اینا رو همش خودت. خودم چی؟ حرف بزنید. هیچی. گیتی لطفاً من میخوام به هم اعتماد کنی. فقط به هم اعتماد کن. فقط یه بار. من دیگه گول حرفاتون رو نمیخورم. داشتم به شما به عشقتون اعتماد میکردم، اما فریب شما همه چی رو خراب کرد. ببین لطفاً یه شانس دیگه به هم بده. من اعتماد تو، عشق تو دوباره بهت برمیگردونم گیتی. به خاطر یه دونه اشتباه منو مجازات نکن لطفاً. شما نه، من دارم مجازات میشم. گیتی یه بار. لطفاً یه بار دیگه به من اعتماد کن. من همه چی رو درست میکنم، باور کن. شما چی کار میکنی؟ الان نمیتونم بهت بگم، اما همینقدر بدون که من نمیذارم با ظفر ازدواج کنی. خیلی ممنون آقای دکتر. احسان الکی شما را به زحمت انداخت. الان باید پولشم پرداخت کنه. بفرمایید من راهنماییتون میکنم. ممنون پسر. خاله الان حالتون چطوری؟ ممنون دختر خوبم. نگران نباشین، همه چی درست میشه. مامان چطوری؟ عزیزم الان که اومدی دیگه حالم خوب میشه. آخه چتون شده بود؟ چیزی نشده بود پسرم، فشار خونم یه ذره بالا رفته بود. خستگی جشن عروسی بود. احسان الکی نگران میشه. الکی نگران نشده بودم. شما یه هفته بود داروی فشار خونتون رو نخورده بودین. واسه همین فشار خونتون بالا رفته بود. به نظر من جشن ولیمه رو یه خورده بندازیم عقب. پسرم دیوونه شدی؟ فشار خونم فقط بالا رفته، نمردم که اینطوری میگی. جشن ولیمه توی همون روز برگزار میشه. با خبر میشم اگه سرخودکاری کنی. فریحه برو دخترم تو اتاقت استراحت کن. تو هم حتما خسته شدی. باشه خاله. احسان تو علاوه بر مامانت باید مراقب همسرت هم باشی. نباید این حرفو جلوی اون میزدی. اون چه فکری میکنه؟ جز سلامتی شما دیگه هیچی برام مهم نیست. فریحه که بچه نیست. آره اون بچه نیست، اما شما دوتا هنوزم بچه این. هر کاری که کردم به خاطر عشقم مجبور شدم. پس چرا میترسی؟ چرا استرس داری؟ نمیخواستم بین سمیر و گیتی سوء تفاهم به وجود بیارم، اما گیتی اون داشت به سمتش میرفت. میخواست دست اون سمیر رو بگیره. من اونو از سمیر دورش کردم، اما اقبال خان خواست دستشو تو دست ظفر بذاره. همه زحمتام که الکی هدر رفت. من دروغگو و فریبکار و خیانتکار شدم. چی به دست آوردم؟ کاش تو فقط عاشق میموندی. اون وقت اینجوری نمیشدی. گریه نمی کردی. درونت آرامش می داشتی. الان چه کار کنم؟ چه کار کنم؟ من که سمیر رو نمیتونم تحمل کنم، اما این ظفر عوضی. تو چی فکر کردی؟ که بعد از رفتن سمیر گیتی تو رو انتخاب کنه؟
تو چرا فراموش میکنی که فقط خدمتکارشونی؟ خدمتکار فقط میتونه خدمت کنه، نه اینکه بهش خدمت بشه. چرا نمیشه؟ ولی گیتی با ظفر ازدواج نمیکنه. باشه، خب الان چی کار میکنی؟ سمیر که دوستم بود، ولی ظفر دوستم نیست. اونو حتی میتونم بکشمش. چی؟ میخوای آدم بکشی؟ وقتی عاشق بشی هر کاری از دستت برمیاد. حتی میتونی آدمم بکشی. تو دیوونه شدی. من باهاتون تماس گرفتم اما جواب ندادین. آره راستش پیش مامانم بودم. ببخشید جواب ندادم. من خیلی نگرانم سمیر. دختر انقدر نگران نباش دیگه. چطور نگران نباشم؟ چون الان نگرانی تو نگرانی منم هست. بابا وقتی چیزی بگه انجامش میده و مامان نمیتونه روی حرف بابا هیچ حرفی بزنه. تو منتظر ولیمه باش. من اونجا جلوی همه از تو حرف میزنم و از عمو اقبال تو رو خواستگاری میکنم. نه خیر سمیر، اون خوابو نبین که نتونی تعبیرشو پیدا کنی. گیتی من خواب نمیبینم، دارم واقعیت رو بهت میگم. نمیدونم چرا انگار یه جورایی مطمئنم. مطمئنم که تو مال کسی نمیشی. و اگه شدم چی؟ راستش میدونی گاهی وقتا فکر میکنم تو هنوز عاشقم نیستی. عاشق بودن که به کنار، تو حتی به این فکرم نمی کنی. عاشق شدن و به دست آوردن عشق با هم خیلی فرق داره. من عاشقت شدم که به دستت بیارم. تو فقط به فکر عروسیمون باش. خداوند عشق شما دوتا رو همیشه پابرجا و سلامت نگه داره. تا امروز فقط زنزلیل شنیده بودم، امروزم با چشمای خودم دیدم. که نکنه آدمای حسود عشق شما دوتا رو چشم بزنن. به کی داری فکر میکنی؟ اونی که تو خیالت عاشقش هستی یا اونی که قراره بیاد تو زندگیت؟ من مجبور نیستم جواب این سوالای مزخرفتو بدم و هیچ وقت جلوی راهمون نگیر. الان دیگه سر هر راهت منم. یکم هم مؤدبانه تر حرف بزن، سلامتی نامزدتم. به خودت بیار جناب ظفر، وگرنه آدمایی مثل تو رو خیلی خوب میتونم سر عقل بیارم. حالیت شد؟ تو خیلی پررو شدی. ها؟ دستمو ول کن، ول کن دستمو. همین الان چی گفتی؟ میخوای چی کار کنی؟ چی کار میکنی؟ چیزی نیست، از اینجا برو. ولم کن، ول کن. دست گیتیو ول کن. واقعا؟ ول نمی‌کنم. تو میخوای چی کار کنی؟ این مسئله بین من و نامزدمه. از اینجا برو.
انقدر جرأت کردی که دست روی من بلند میکنی؟ برای اون حرفای مزخرفت جوابی بهتر از این نمیتونست باشه. مردونگی دست بلند کردن روی زن یا زور گفتن بهش نیست، فهمیدی؟ تو با گیتی میخوای نسبت داشته باشی یا نه؟ برای من فرقی نمیکنه، ولی من با این خونه یه رابطه عمیق و قدیمی دارم. به اقبال خان احترام میذارم و ناموس ایشون ناموس منه. این حرفو همیشه یادت باشه. آبجی، داشتم فکر میکردم جشن ولیمه که رفتیم اونجا با فریح و احسان حرف میزنیم و تاریخ عروسی گیتی و ظفرم مشخص میکنیم. داداش حالا چه عجله‌ای هست؟ ببین ظفر داره درس میخونه، بذار اول فارغ تحصیل بشه بعد عروسی. منم کلی باید تدارک ببینم. آبجی خونه خودمونیم، تدارکات نمیخواد دیگه. به خاطر خونه، به خاطر خونواده من راضی شدم. وگرنه رفتار گیتی رو ندیدی، همیشه با این موضوع مخالفت میکنه. درست میشه آبجی، ازدواج که کنه خودش درست میشه. باشه میبینی، در ضمن نه مادرش درست شده بود نه امکان داره این درست بشه. من تنها همین پسر رو دارم، میخوام با آمادگی کامل عروسیشون رو جشن بگیریم با شکوه و جلال. اون خواهر شوهرم که هست، خالده. بله بله. اون دیروز تماس گرفته بود. ماشاءالله دخترش درسش هم تموم کرده، خیلی دختر خوبیه. آها. آره دختر خوبیه، سر به راهه. خود خالده هم میخواست که ظفر با دخترش ازدواج کنه، اما من مخالفت کردم. بهش گفتم که من برادرزادم و برای پسرم انتخاب کردم. شروع به گریه کرد، التماس کرد، روح عزیز و قسم داد، اما من گول حرفاشو اصلا نخوردم. هرچی به هم گفت اصلا قبول نکردم. آره. خیلی ممنون آبجی، حرف داداشو تو زمین نذاشتی. سلام، خیلی خوش اومدی. بیا دیگه، مهمونا اومدن. سلام علیکم. علیکم سلام. علیکم سلام. سلام علیکم. خوش اومدی. بفرمایید. سلام علیکم. خوش اومدی. خیلی خوش اومدید. بفرمایید. چطوری فریه؟ خوش اومدین، بفرمایید. خدا رو شکر بالاخره تونستیم صورتتو ببینیم، وگرنه ما که حتی تو حسرت حرف زدن باهاتیم. از دست شما مادر. شما یه جوری میگین که انگار من شبا هم سر کار میمونم. والا اگر به تو باشه همین کارو میکنی، از بس که حواست به اون آدم هست. مگه اصلا خونه هم میای که ببینیمت؟ از اونجا میای میری خونه دوستت لطیف میمونی. الان که جلوت نشسته بشین باش حرف بزن، این شکایتاتو بعداً بکن. پسر، من و بابات ما میخواستیم که تو من چی؟ میدونی پسرم، خالت زنگ زده بود. اون میخواست که نارینو بفرسته سر خونه زندگیش. این که خبر خوبیه. دیدین؟ من بهتون گفته بودم اون هیچ مشکلی نداره، شما نگران بودین. اول حرفتو کامل بزن، بعد خوشحالی کن. ببینم موضوع چیه؟ ما میخوایم که تو و نارین با هم زودتر ازدواج کنین. چی؟ پسر، من و خالت تو بچگیتون تو و نارین رو برای هم انتخاب کرده بودیم. الان فکر کردم به تو هم بگم.
خیلی زود یادتون نیفتاده؟ من اصلا نمیخواستم قبل از رعنا و رافع تو ازدواج کنی، اما الان شوهر خالت مریض شده آخه. مگه درمان مریضی اون ازدواج منه؟ پیش یه دکتر خوب ببرنش. اگه خاله نمیتونه ببره خب من میبرم، ولی با نارین ازدواج نمیکنم. الان رعنا و رافع درساشونو میخونن، بذارین اول اونا ازدواج کنن. شنیدی؟ من چی گفتم؟ بهادر، حرفمو گوش کن پسرم. من نه با نارین ازدواج میکنم نه با کس دیگه. یه ذره به فکر شوهر خالت باش، بیچاره خیلی مریضه. گفتم که میتونم پیش یه دکتر خوب ببرمش. باشه. من که به خالت قول دادم اون چی میشه؟ یعنی واقعا حرفای من برای تو هیچ ارزشی نداره؟ یعنی من شرمنده بشم؟ اصلا ازم پرسیدین که قول دادین؟ زمانی باید شرمنده میشدین که بله رو میگفتم و بعد انکار میکردم. واسه این شرمندگیتون نمیتونم کاری کنم. بابا خودت بهش بفهمون، من رفتم. بهادر، بالاخره که باید با نارین ازدواج کنی. حرفمو شنیدی؟ خاله چه چای مزخرفیه، یه ذره شکرشو بیشتر میکردی دیگه. دیدی؟ چقدر اتاقشو خوشگل کرده بودم، خیلی به همه چیز اومده بود، خودم دونه دونه وسیله‌هاشو انتخاب کرده بودم. بازم تو لیوان سمیرم باید بریزی. ساکت شو بچه برو. کی پر روه؟ تو اینجا چی کار میکنی؟ تو تازه عروسی بعد اومدی تو آشپزخونه؟ گیتی؟ من خوبم، خدا رو شکر داغ نبود.